سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این پیتزا سبزیجات خوشمزه رو ببینیم. همچنین نحوه درست کردن این خمیر پیتزا خونگی هم با هم میبینیم تا بتونید یه پیتزا سبزیجات خوشمزه با خمیر پیتزا خونگی با کیفیت درست کنید. برای درست کردن خمیر پیتزا به یه لیوان آب ولرم نیاز داریم. میریزمش داخل کاسه. دمای آب در حدیه که نه داغه و نه سرده. بهش یه قاشق مرباخوری شکر اضافه میکنم و کمی هم میزنم. بعد یه قاشق خمیر مایه بهش اضافه میکنم و دوباره کمی هم میزنم تا خمیر مایه مرطوب شه. خب حالا در پوش میذارم و اجازه میدم حدود 10 دقیقه بمونه تا خمیر مایه فعال شه. بعد 10 دقیقه ببینین یه حالت کف مانند و حباب مانند داره. این یعنی خمیر مایه‌تون مشکل نداره و فعال شده. کمی همش میزنم. بهش حدود 4 قاشق آرد اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. حالا بهش یه قاشق مرباخوری سرصاف یا 5 گرم نمک اضافه میکنم. و حدوداً یه پیمانه از آرد رو اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. حالا 2 قاشق غذاخوری روغن اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. خب حالا کم کم بهش آرد اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم تا زمانی که خمیر جمع شه و حالت خیس و آبکی و شل نداشته باشه. الان خمیر کمی جمع شد و از این مرحله به بعد با دست ورز میدم و کم کم با احتیاط بهش آرد اضافه میکنم تا زمانی که خمیر جمع شد قابل ورز دادن باشه. من قبلا یه آموزش 0 تا 100 خمیر پیتزا گذاشتم تو کانال. لینکش رو این پایین میذارم براتون. این بالا هم میذارم میتونین ببینید. خیلی کامل و مفصل در مورد کار کردن با خمیر و خمیر مایه براتون توضیح دادم. خب این از خمیر که جمع شده و از حالت شل بودن در اومده، اما صاف و یه دست نیست و یه مقدار چسبندگی داره. دیگه بیشتر از این بهش آرد اضافه نمی کنم. در کل برای این خمیر من از 2.5 پیمونه آرد استفاده کردم. شما هم شاید یه مقدار بیشتر یا کمتر از این مقدار لازمتون شه. حالا کمی آرد روی سطح کارم میریزم و خمیر رو 10 دقیقه ورز میدم. اگه حین ورز دادن خمیرتون خیلی چسبندگی داشت میتونید خیلی کم آرد بپاشین روی سطح کارتون. اما سعی کنید تا جایی که امکانش هست از آرد کمتری استفاده کنید تا خمیر پیتزاتون صفر نشه. خب من خمیر رو حدود 10 دقیقه ورز دادم و به این حالت در اومد. صافتر و یه دست‌تر شد و حین ورز دادن چسبندگیش هم کمتر شده. اما باز یه کوچولو چسبندگی داره اگه دقت کنین که این چسبندگی یعنی بیش از حد بهش آرد اضافه نکردم و قراره یه خمیر با کیفیت داشته باشیم. حالا خمیر رو چونه میکنم. و کاسه رو با کمی روغن چرب میکنم. و خمیر رو میذارم داخل کاسه. روش رو خوب میپوشونم و اجازه میدم که حدود 1 ساعت استراحت کنه تا حجمش حدوداً 2-3 برابر شه. اگه دمای محیطتون سرده بهتره که خوب روش رو بپوشونی یا بذارینش توی محیط گرمتر.
خب حالا تا خمیر استراحت میکنه بریم که مواد پیتزا رو آماده کنیم. اول برای پیتزامون یه سس درست میکنیم. من حدود 5 تا گوجه رو خورد کردم، میخوام پورش کنم. شما میتونید گوجه رو رندم بکنید. من با پوست پوره کردم گوجه رو. اگه دوست داشتین شما میتونید بدون پوستم پورشون کنید. خب فعلا گوجه پوره شده رو میذارم کنار. یه پیاز کوچیک داریم که نگین ریز خوردش میکنم. اینم از پیاز. حالا داخل مایتابه 2 قاشق روغن زیتون میریزم. و پیاز نگینی خورد شده رو اضافه میکنم. و تفت میدم تا نرم و سبک شه. بعد اینکه پیاز نرم شد و رنگش کمی تغییر کرد، یه حب سیر رنده شده دارم بهش اضافه میکنم. اگه دوست داشتید میتونید از سیر بیشتری هم استفاده کنید. حالا حدوداً 30 ثانیه سیر رو با پیاز تفت میدم. چون سیر خیلی سریع میسوزه لازم نیست که زیاد تفتش بدید. خب حالا بهش گوجه پوره شده رو اضافه میکنم و هم میزنم. و در ظرف رو میذارم و اجازه میدم کمی آبش کشیده شه تا غلیظ‌تر شه. بعد اینکه سس کمی غلیظ شد بهش ریحون اضافه میکنم. دو قاشق چای خوری آبیشن اضافه میکنم. نصف قاشق چای خوری فلفل سیاه اضافه میکنم. سه قاشق سس کچاپ. کمی که غلیظ‌تر شد بهش نمک اضافه میکنم. دوباره کمی ریحون. اگه دوست داشتید میتونید از ریحون بیشتری هم استفاده کنید. و اجازه میدم که غلیظ‌تر شه و هر وقت که به غلظت سس رسید از رو حرارت برمیدارمش. من میخوام برای درست کردن این پیتزای سبزیجات از کدو هم استفاده کنم. حدود 4 تا کدو رو خورد میکنم. یه چند تا اسلایس کدو هم نگه میدارم برای روی پیتزا که ظاهر جذابتری داشته باشه. داخل مایتابه 1 قاشق روغن میریزم. کدو رو اضافه میکنم. کمی بهش نمک اضافه میکنم. و کدو رو یه مقدار تفت میدم تا از حالت خامی در بیان. خب اینم از کدو. بیش از حد تفت نمیدم و هی هم نمیذارم که کدو له شه. فقط در حدی که از حالت خامی در بیاد کافیه. حدود 10 تا قارچم به این شکل خورد میکنم. بهش 1-2 قاشق آب لیمو اضافه میکنم که سیاه نشه. و با حرارت بالا قارچ رو تفت میدم که بعداً آب نندازه. برای تفت دادن قارچ از حرارت کم و متوسط استفاده نکنید تا قارچاتون آب نندازن و با شعله زیاد کمی تفت بدون بعد از رو حرارت برشون دارید. ببینید به این حد که رسید دیگه از رو حرارت برمیدارم.
خب بعد حدوداً 1 ساعت اینم از نتیجه خمیر پیتزای ما. حجمش تقریباً 2 برابر شده. حالا خمیر رو جمع میکنم و روی سطح کارم کمی آرد میپاشم و خمیر رو منتقل میکنم روی سطح کار و پف خمیر رو میگیرم. از خمیرم به اندازه دلخواه نسبت به اندازه ظرفم برمی‌دارم و چونه میکنم و بقیه خمیر رو میذارم داخل کاسه و روش رو میپوشونم که خشک نشه. حالا روی خمیر و سطح کارم کمی آرد میریزم و خمیر رو با دست به این شکل بدون نیاز به وردنه به اندازه ظرفم باز میکنم. ضخامت خمیرم به خودتون بستگی داره که در چه حدی باشه. میتونی خمیر رو با وردنم باز کنی، اما من ترجیح میدم که از وردن استفاده نکنم. خب حالا خمیر رو میذارم داخل ظرفی که یه مقدار خیلی کمی آرد پاشیدم تا خمیر به ظرف نچسبه. و اندازه خمیر رو نسبت به ظرفم تنظیم میکنم. خب حالا با چنگال چند تا سوراخ ایجاد میکنم که خمیر زیاد پف نکنه. میتونین به خمیر توی این مرحله هم یه 5 دقیقه استراحت بدین تا حجمش بیشتر شه و یه مقدار پف کنه. اگرم که دوست نداشتین میتونین بدون استراحت دادن به خمیر الان ازش استفاده کنین. چون چیدن مواد روی خمیر کمی زمان بره و توی این فاصله خمیر یکم حجم میگیره، من دیگه بهش استراحت نمیدم توی این مرحله. رو خمیر از سوسی که آماده کردیم میریزم و آروم روی سطح خمیر پخشش میکنم. پنیر میریزم. از کدو تفت داده شده میریزم. شما هم میتونین از هر سبزیجاتی که دوست داشتین استفاده کنین. گارچو اضافه میکنم. فلفل دلمه‌ای سبز و نارنجی. یه مقدار بهش ذرت اضافه میکنم. دوباره یه لایه پنیر. روی پنیرم از هر سبزیجاتی که دوست داشتین میتونین استفاده کنین تا ظاهر پیتزاتون جذاب‌تر شه. من برای این کار از فلفل دلمه‌ای، کدو، بادمجون، زیتون، گوجه گیلاسی و کمی ذرت استفاده میکنم. خب این از پیتزای سبزیجات زیبای ما. میذارمش داخل فری که از قبل گرم شده تا با دمای 200 الی 210 درجه به مدت 20 الی 25 دقیقه بپزه. انتهای پختم میتونین که گریل بالا رو روشن کنین تا پنیرش تله شه. خب اینم از پیتزای سبزیجات خوشمزه و زیبا خوش رنگ ما. اینم از خمیر پیتزای خونگی ما که ترد و پوکه. شما میتونین با این خمیر انواع پیتزا رو درست کنین و از خوردنشون لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.